میخوایم در مورد measure و dimension صحبت کنیم. ببینیم این دوتا فیلد چه تفاوتایی دارن و چه جوری ما میتونیم توی گزارش ها ازشون استفاده بکنیم. خب قبل از اینکه شما بخواید گزارش رو بسازید باید در مورد measure و dimension ها یک صحبتی انجام بشه، چون تو بخش شومی میبینید که برای ساخت ویژوال های مختلف شما موس رو که روش میبرید در مورد میجر و دایمیشن داره براتون صحبت میکنه. بریم با همدیگه ببینیم این دوتا گزینه چی هن و چجوری میتونیم ازشون استفاده بکنیم. همونجور که دارید میبینید اطلاعات و فیلدهای من به صورت تیبلی زیر مجموعه هر کدوم از تیبل های من قرار گرفته. وقتی هر کدوم رو باز میکنید، مثلا برای مثال اوردرز، نگاه کنید یه رنگ آبی رنگی کنار این قرار گرفته که شما میتونید اینجا ببینید و وقتی میارید پایین تر با یه خطی جدا کرده بین میجر و دایمیشن و با یه خط خیلی حالت توسی کمرنگ داره که جدا کرده. خب دایمیشن ها چی هست بچه؟ دایمیشن ها فیلد هایی هستن بعدی، یعنی برای مثال کاستومر نیم حالتش حالت استرینگ و بعده، یعنی من نمیتونم عملگرهای ریاضی رو روی اینها استفاده بکنم. چرا؟ در شرایط خاصی که مثلا من بخوام تعداد یک جنس، تعداد مشتریامو ببینم، میتونم از کانت کاستومرز استفاده کنم، این کاملا اوکیه. اما اینکه من بخوام ضرب، تقسیم و جمع و تفریقی داشته باشم، خیر. اما که با رنگ آبی نمایش داده میشه، اما میجرها با رنگ سبز و قابلیت پیاده سازی عملگرهای ریاضی رو خودشون دارن. مثلا شما میتونید سیلز رو تقسیم بر کانت سیلز بکنید، سام سیلز رو تقسیم بر کانت سیلز بکنید که میانگین رو به شما میده. البته ما یاد گرفتیم توی ویدیوهای قبلی توی بخش کلکیولیشن ها، اگریگیت ها، دیدیم که چجوری میتونیم از اوریج مستقیم استفاده کنیم. خود نرم افزار این رو برای ما محاسبه میکنه و به ما نمایش میده. ولی خب به صورت کلی میجرها قابلیت پیاده سازی عملگرهای ریاضی رو خودشون دارن. خب از بخش شومی نگاه کنید بچه ها، رو هر کدوم که قرار میگیرید میگه چند تا دایمیشن، 0 یا بیشتر، 2 تا میجر. برای تاریخ ها نگاه کنید یک دیت رو دقیقا نگه داشته، یعنی جزو بایداست. شما یه دونه تاریخ باید داشته باشید، یه دونه یا 0 یا بیشتر میجر دایمیشن و یه دونه میجر میتونید داشته باشید که بتونید از اون حالت اریا چارت بتونید استفاده کنید. لاین چارت، اریا چارت فرقی نمیکنه. نگاه کنید بچه، برای مثال ممکنه که یک زمانی تایپ داده ایتون رو خود نرم افزار اشتباه تشخیص بده، تعداد کوانتیتی رو مثلا بیاد استرینگ رشته نمایش بده و بفهمه و ببره بالا تو بخش دایمیشن ها. حالا برای اینکه ما این کار انجام بدیم که بیاریمش تو دایمیشن ها همینجور که الان دیدید، اولین نکته این که تایپش رو از همینجا تغییر بدید. اینجا میتونید تایپ داده ها رو تغییر بدید. روی آیکوناش کلیک کنید به راحتی میتونید تایپ رو تغییر بدید. میذارم روی نامبر هول. اگر دسیمالی بود میذارم روی دسیمال که اعشارش رو از دست ندیم. بعد خیلی راحت درگش میکنید میارید این زیر. نگاه کنید وقتی میارید این زیر که قرار بدید، یعنی ما وقتی درگش میکنیم میاریم پایین، ببینید یه میجر دایمیشن
حالت نارنجی برای ما میندازه که داره جدا میکنه، میگه دایمیشن ها بالا و میجر ها پایینن و این بالا هم نگاه کنید کادرا نارنجی میشه، میگه میتونید اینجا هم از این استفاده بکنید. من درک میکنم یه بار دیگه کوانتیتی درک میکنم میارم پایین و میندازم جزء میجرها و تموم شد. ما الان میتونیم این فیلد رو به عنوان فیلد عددی توی گزارشاتمون استفاده بکنیم. خیلی به ندرت پیش میاد این اتفاق بیفته، ولی خب دور از ذهن هم نیست، محال هم نیست، ممکنه که تو داده های فارسی اتفاقات بیفته و وقتی افتاد شما به راحتی میتونید با این حرکت ساده مژر و دایمنشن هاتون رو جدا بکنید که بتونید ازش استفاده بکنید. تو ویدیو بعدی بچه ها میخوایم در مورد گروپ بای فولدر ها صحبت کنیم. یه زمانی نیاز دارید که شما فولدرهای متفاوتی رو خودتون ایجاد بکنید و ازش استفاده بکنید. البته پیشنهاد خود نرم افزار بر اساس همون دیتا سورس و اون تیبلیه که زیر مجموعشه، چون به صورت تفکیکی براتون جدا میکنه حتی فیلدهای محاسباتی که بخواید بنویسید و این مورد رو با همدیگه به صورت عملی میبینیم تو ویدیو بعدی. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.